باطلبازا خود شیطانن، مثل کژدم مارن. یک بار پدرکش نزن، از 7 محل بیزارن. واقعا برادران و خواهران من، اونایی که در پشت اکران 2 نفر احمق هستن و میشینن و بعدا اکه و دو رو پدرش کنین، من پدر کزین و غیر و هکذا با مثال همین سخن ها میکنند و بعدا شما اون رزق روزی که با عرق جبین کار میکنین و در راه حرام اسراف میکنین، کمک عقل خودتان کار فرمایین که شما چی کار میکنین. الله سبحانه و تعالی از هر ذره رزقی که به بنده اش داد برای اونی که بنده مسلمان ما همه شما و روزی به محشر باوری داریم، ایمان داریم، اعتقاد داریم که روزی محشر میاد ما برای هر عمل جواب خواهیم داد. پس دوستان من، پیش از اونی که اون رزق روزی خودتان در راه حرام، در راه قمار صرف کردن، همون 1 درهم اگر از شما زیادتی کرد به یک بیمار برین خیر کنین، به یک همسایتان خیر کنین، در نامه اعمالتون 1 ثواب است و بارک الله فیک. اما دوستان من، از این باطل، از این قماربازی پلیدی که دشمن دینی مبون اسلام برداشت و اکنون شما رو با دستگیری دارین، هموطنان باینتا، این هموطن دستگیری نه، دستگیری در دوزخ. پریما دوزخ رفتین همگی درا. دوستان، به هر ذره اون سومی زیادتی که ما شما داریم هستند هموطنایی که به همون زارن. این اخلاقانی که در پشت اکران میشنن به ما را کمک کنن، پدر کزن و غیر و کذا، اونا کسب و کار دارند، رزق روزی دارند. خودتان احمق نکنین، رزق روزی خودتان بیهوده اسراف نکنین. الله نگهبانی همه شما باشد. اگر در وقت نوار یگان سخنی دقیق گفته باشم، الله سبحانه و تعالی مرا مغفرت کند و از همه شما عذر زیاد. الله نگهبانی همه شما. اکنون برادران و خواهران محترمی که الحال کمی گمراهی دارین، کمی وسواس شیطان لعین در گردن شما نشسته و شما را وسواس کرده و به همین بازی باطل، یعنی قمار، یک دیگه پدرک زده و چی میکنین، شوق بی اندازه دارید. عزیزان من، ما و شما طاقتی سوختن نداریم، توانایی طاقتی غضب پروردگار نداریم. الله سبحانه و تعالی اگر بندش از کردش پشیمان شود و از بعدا توبه صدق دل کنه و در پیشگاه پروردگار شرمندگی خدا بیان کند، پروردگار میبخشد. لیکن دوستم، حالا که وقت داری، از این باطل، از این روسیاگی، از این احمقی دست کش، چون که تو سببی پهنشوی فساد، چون که تو سببی پهنشوی اسرافکاری. ما در نواری پیشنم گفتیم ان الله لا يحب المسرفین. الله سبحانه و تعالی اسرافکاران را دوست نمی دارد. از غضب الله بترسیم. ما همگی تاجیکان میتونیم با اونی که پدرکی بی جان و فسق و فسادی که به قمار میبرد اینا خریداری نکرده، همون سومی که ما و شما داریم به یک بیماری هموطنمون کمک کنیم، به یک خاله و عمک و دادری که الان در شهرهای کوچه‌های روسیه بی نان و آب گشته است و اونا کمک کنیم. ما میتونیم. الله تعالی میگه بسم الله الرحمن الرحیم قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم. صدق الله العظیم. الله تعالی در سوره زمر میگه بگو ای محمد صلی الله علیه و سلم، از من به همون بنده‌هایی که به جان خود ضرر کردند از رحمت الله مؤمن ناامید نباشید. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، با درستی که الله تواناست همه خطاگی شما را بخشد. انه هو الغفور الرحیم، با درستی که او بخشنده و مهربان. الله تعالی همگی خطاگی ما و شما را با لطف و کرم و رحمت خودش مغفرت گرداند. از من اگر سخنی دغلی شده باشد از همه شما عذر. اما دوستان من، حقیقت تلخ اما ان شاء الله میوه شیرین. الله یار و نگهبان و هدایتگری همه شما باشد. همه ما و شما را از امید رحمت پرگناه سرگرده، همه ما و شما را هدایت برای راست کند. السلام علیکم و رحمت الله.